remember the innocent victims of all recent tragic incidents in Afghanistan and pay tribute to them, please join me in a silence, in a moment of silence. منظورم حادثه دیشب است، حادثه دیروز کابل است. خب نظیره جان، پروین رحمتی سام یک تن از مطبوعاتی های افغان در امریکا، البته مسئول بخش نشرات افغان اکادمی، حادثاتی که دیشب رخ داد، باور کنین امی لعظام ما بسیار کوشش میکنم، چون شما یاد کردین که مجلوه اشک خود بگیرم، حادثات فوق العاده دلخراش و ای اولین حادثه هم نیست و آخرینش هم نیست نظیره جان. سفیر سابق ایالات متحده امریکا است. مستر امباسادور، how are you doing? I'm great. How are you? You look gorgeous as usual. Thank you. Congratulations on this wonderful day. Thank you very much. I know it's very sad and it's the violence is really regrettable and very جشن استقلال مبارک، تجدید خاطرات قدیم، چی به یاد دارین از جشنهای قدیم؟ شده دیده شده که ما در مسافرت هستیم، یادم رفتیم شده که یادم آمد باز برد میگیم. سلام علیکم، جشن مبارک. ترتیبات بسیار عالی گرفته شده، 99 سالگرد جشن استقلال به شما مبارک میگم، از اینکه تشریف آوردین بسیار خوشحالیم. شما رو دیدیم. کنه کی میکنه امشب؟ خانم مدینه قاسمی معاون میشن هستن اونا. تشکر، جشن شما مبارک، خوش آمدین به سفارت. لباس های کجاست؟ لباس افغانی. سلام، چطور هستین؟ بهشت تلاش، شما خوب هستین؟ جگران نشمت الله، معاون اتشه نظامی افغانستان در واشنگتن دی سی هستم. خدا جوانای مرا در اسمت و پناه خود نگاه کنه. امشب چه شب است؟ امشب جشن استقلال افغانستان را تجلیل میکنیم، با اقتداد آمده را ایستن. شما بسیار زیاد خوش آمدین. خوشیدی از آمدن من یا خفه؟ چرا نه، از آمدن شما که خفه میشه. ای وطن اولادتون آماور است، خاک تو پرشور ظفر پرور است. امیدوار هستیم که یک سال صفای دائمی در افغانستان به وجود بیاید، مخصوصا با توجه به تقرر دکتر زلمه خلیلزاد سفیر پیشین آمریکا در افغانستان، عراق و سازمان ملل متحد. خاموش با جنگ ها مباد زنده امتیاز رنگ ها. و میخواین که تجدید خاطرات بد وطن کنیم یا نمیخواین که شبتان خراب کنم؟ خب سفیر کشور ترکیه، ما با کشور ترکیه وجوهات مشترک داریم. We love Turkish people. We have long relationship. Thank you very much. The feelings are mutual. Yeah, they are mutual friends. Feelings, I mean. اینجا چی رقم زندگی خودشان انتخاب میکنن؟ از 99 سالگرد استرداد استقلال کشور عزیز ما افغانستان، امسال در مقر سفارت افغانستان در حال تجلیل به عمل میآید که اوضاع امنیتی و سیاسی وطن عزیز ما وخیم تر شده میره و شما در جریان هستین که دکتر زلمه خلیلزاد دیپلمات کارکشته و سفیر سابق امریکا در افغانستان، عراق و سازمان ملل متحد اخیرا از طرف مایک پمپئو وزیر امور خارجه امریکا و حیث مشاور ارشد در امور افغانستان مخصوصا پروسه سال تعیین شدن. امیدوار هستیم که با برگزیده شدن دکتر خلیلزاد به این مقام وضع افغانستان بهتر شود. چرا دکتر خلیلزاد از تجارب بسیار کافی برخوردار است، چه در افغانستان چه در کشورهای منطقه. به هر صورت تا ریشه در آب است، امید ثمره است. نظیر عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مقر سفارت افغانستان، واشنگتن دی سی. جشن استقلال مبارک. اوضاع وطن چطور میبینین جناب؟ قرار از موضوع یک دیپلمات، چالش ها بسیار کلان است ولی بود خوبش این است که بله پوزیشن یا پست دکتر خلیلزاد به عیس مشاور ارشد وزارت خارجه موثر میبینین در تغییر اوضاع امنیتی و سیاسی کشور؟ واضح که پس که جناب خلیلزاد یکی از شخصیت های هستند که قضیه افغانستان و مسائل از او منطقه را بسیار خوب درک میکنن. سفیر نوکی خود بود برای اینکه دوستا بسیار بی‌صبرانه انتظار دارن. یک چیز را که انشالله باور دارم ایست که یک سفیر ورزیده خواهد بود، چون معیارهایی را که رئیس جمهور در نظر داره بخصوص با این طور یک پست مهم، معیار مهارت و ورزیدگی است. وقت شماست این در نظر دارین؟ چون ما هدف ما عمومی بود، اما اگه او طور شد بعدی ما نمیه میگه امور مملکت خیش خسرواندنن. جناب مجید قرار، اتشه فرهنگی سفارت افغانستان، تشکر از میمان نوازیتان. Hi, dear. Hi.
اول. Thank you very much. فاضل یار هستم، مستشار سیاسی سفارت افغانستان. با توجه به اینکه در داخل افغانستان خون میباره، هنوز مجاز است یا توجیه داره که ما جشن تجلیل میکنیم؟ متاسفانه مشکلات در افغانستان گذشته وجود داشته و هنوز هم هست و باید برای زدودن این مشکلات راه و چاره بسنجیم، ولی در این حال ما ناگزیر هستیم که باید از نرم ها و اساساتی که برای استقلال و آزادی ماست از او باید جشن بگیریم. پوزیشن جناب خلیلزاده چطور میبینین؟ تقرر آقای خلیلزاده در پست فیلی علال مشکلات موجود میدانین؟ بله، خبر شدم پیشتر هم همراه یک از مقامات وزارت خارجه ایشان راجع به چگونگی پیش برد. How are you? You were busy. Ronald Newman, former ambassador to Kabul. You know, a lot of people worry about American policy. The one thing that everybody has to know about Khalilzad is he is not going to want to give up on Afghanistan. پیام دارین برای مسلکای ما و شما که جام شهادت نوشید؟ واقعا یک حادثه بسیار دلخراش و بد بود که فکر کنم نه تنها تمام خانواده رسانه را بلکه تمام افغانا را، تمام انسان ها را جگرخون و بسیار باشفته و خفه ساخت. به نهایت تشکر میفهم همه ما شما در غم وطن دارای ما شریک هستیم. ممنون. وقت خوش. We dearly so it's a great privilege and honor to welcome you here at the Embassy of Afghanistan to celebrate restoring independence of a very grateful nation. Good evening and welcome to the Embassy. Tonight I thank Ms. Kasumi and the Embassy for allowing me the privilege of introducing a group of talented musicians who will be performing special arrangements of the Afghan and American national anthem. امیدوار هستیم که با برگزیده شدن دکتر خلیلزاد به این مقام وضع افغانستان بهتر شود. چرا دکتر خلیلزاد از تجارب بسیار کافی برخوردار است، چه در افغانستان چه در کشورهای منطقه. بر صورت تاریخ در آب است، امید ثمره است. نظیر عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مقر سفارت افغانستان، واشنگتن دی سی. جشن استقلال مبارک.